با سلام، در درس امروز با ساختار و انواع جمله در زبان فرانسوی آشنا میشیم. تو زبان فرانسه یک جمله ساده و نرمال دارای کاراکتر و اجزای زیر هستش. اول از همه سوژه یا همون فاعل قرار داره، بعد فعل یا همون ورب، و در انتها کمپلمو تکمیل کننده جمله قرار میگیره. البته این ترتیب همیشه رعایت نمیشه و گاهی عده‌ای از این اجزا در جمله وجود ندارن یا جاشون عوض میشه. دو مثال و دو جمله ساده در اینجا میاریم. Tu manges la pomme. Tu manges la pomme. یعنی تو اون سیب رو میخوری. Je suis iranien. Je suis iranien. قبلا تو بخش الفبا یادتون هست که ایرانیان یعنی یک خانوم ایرانی، ولی ایرانیان، je suis iranien، یعنی من یک آقای ایرانی هستم. وقتی که به خانوم اشاره میکنیم در آخر اون حرف نون خونده میشه و واضح شنیده میشه و املای کلمه هم متفاوت هست. در زبان فرانسوی 4 تیپ جمله داریم: جمله خبری یا همون فراز دکلراتیو، فراز انتروگاتیو، جمله تعجبی فراز اکسکلاماتیو، و جمله امری فراز امپراتیو. حالا برای هر کدوم از اونا یک مثال ارائه میدیم. جمله خبری همچنان که از اسمش پیداست خبری رو به ما میده و ساختار اون ساده است. Je m'appelle Nima. Je m'appelle Nima. اسم من نیما هست. اول جمله با حرف بزرگ، در آخر جمله یک نقطه میذاریم. در اول جمله فاعل یا همون سوژه، بعد فعل یا همون ورب، و در پایان ادامه جمله یا همون کمپلمومون رو داریم. نوع دیگه جمله گفتیم جملات سوالی هستن. Avez-vous des enfants؟ Avez-vous des enfants؟ خب ابتدای جمله با حرف بزرگ، در انتها علامت سوال. ولی اینجا یک نکته ای هست. اگه دقت کنین جای فعل و فاعل جمله عوض شده. به جای اینکه در اول جمله فاعل رو داشته باشیم، فعل در اول جمله اومده. آیا شما بچه دارید؟ خب جواب این سوال رو میشه به دو صورت داد. یکی به فرم پوزیتیو، میشه گفت بله من بچه دارم. Oui, j'ai deux enfants. بله من دو تا بچه دارم. اگه دقت کنین بین فاعلمون که ژو هست و فعلمون که ا به معنای داشتن، در این وسط یک علامت ویرگول در بالای حرف ژی قرار گرفته که اصطلاحاً بهش آپاستروف میگن. این جایگزین حرف ا شده. توی یک جمله هر وقت دو حرف صدادار دو کلمه مختلف در کنار همدیگه قرار بگیرن، حرف صدادار اول هست و تبدیل به آپاستروف میشه. اینجا اوی جو هست شده و به آپاستروف تبدیل شده. این کار به خاطر تلفظ روان و بهتر کلمه صورت میگیره. میشه جواب سوال رو به صورت منفی داد. نو جو نه پا دانفان. مثل مثال قبل باز
اینجا ن و ا با هم دیگه تقریبا میشه گفت ادغام شدن و ای دو حذف شده و بذاش آپاستروف قرار گرفته. نوع دیگه جملات، جملات تعجبی هستن. این نوع جملات بیشتر جملات احساسی هستن که تعجب رو نشون میدن. کلبوتون چه هوای خوبی. بدیهیه که در پایان جملات تعجبی علامت تعجب رو داریم. چهارمین تیپ از جملات، جملات امری هستن، خاص امپراتیو. به وسیله این جملات ما یک دستوری رو صادر میکنیم. اصطلاحاً به وسیله این جملات ما اوردر میدیم، دستور میدیم. الونزی، پاشیم بریم، معادل همون لتسگوی انگلیسی هستش. اگه دقت کنین در پایان جملات امری هم علامت تعجب قرار داده میشه. وزی، زود باش. یه نکته دیگه هم که اینجا باید بهش اشاره کرد که توی این جملات ما فاعل نداریم. امیدوارم که درس این جلسه براتون مفید بوده باشه. اگر این ویدیو براتون مفید بود و اون رو دوست داشتید، لطفاً اون رو لایک و با دوستانتون به اشتراک بگذارید.